اگر ما در بین 200 کشور هم بخوایم ایران رو ملاحظه کنیم، شاید ما 300م هستن باشیم. ببینید وضعیت اقتصادی بسیار وحشتناکه. من خودم یک فعال اقتصادی هستم و در کشورهای مختلف دنیا سفر میکنم و بحث تجارت دارم. کارشناس اقتصادی هستم در زمینه‌های مختلف. شاخصها و رتبه‌های اقتصادی ایران از منظر نظریه پردازان اقتصادی دنیا، ایران همواره ناموفق بوده به دلیل اینکه رتبه های ایران بر اساس اون شایدها و نشایدهایی که در چارچوب اقتصاد جهانی هست، حضور بین المللی خودشون رو در نبایدهای فرآیند فراوردهای وجودی خودشون اصالت دادن. ببینید آقای سفیری، اقتصاد در کشور یک اولویتی که بر اساس اون میتونیم از پلهای موفقیت از عبور خودمون رسیدن کنیم. همیشه و همواره انسان ها به نظر شما آقای بهروز، به نظر شما مشکل اصلی این عدم جذب سرمایه گذاری خارجی در ایران چیه؟ مشکل اصلی در مورد جذب سرمایه‌های خارجی نبود کنش‌های درونی بر فرآیند فراوردهای وجودی. آقای بهروز میتونین با ادبیات اقتصادی صحبت کنیم؟ من به نظرم شما با ادبیات اجتماعی دارین صحبت میکنین بیشتر. شما به عنوان یک فعال اقتصادی چرا رفتین در مسکو مستقر شدین؟ چرا در ایران؟ تجربه خودتون رو بگین. چه مشکلی در ایران داشتین که نتونستین در ایران فعالیت بکنین؟ نه، من در ایران هم هستم. من سفر دارم، هم به مسکو، هم به دبی، هم به تورنتو، به کشورهای مختلف سفر دارم و فعالیت اقتصادی میکنم. و از اونجا اینکه شاخص اقتصادی ایران بر هرم اقتصادی دنیا متوسط جامعه جهانی را در گرو جغرافیای سیاست قرار میده. حالا روزیتا؟ بله، بهروز صداش قطع شد. فکر میکنم که بهروز در مسائل دیگه دلش میخواد صحبت بکنه و به نظرم در حیطه فعالیت اقتصادی و شاید هم در حیطه